عاشقونه در طبیعت. چای خدمت شما مهندس. تو شما بخیر. از آمدن شما به اینجا خیر مقدم میگیم. چی میخوای بخوری عزیز دلم؟ ما واقعیتش املت میخوایم. املت میخوریم. بله. اسم جنابالی؟ من محمد هستم، کوچیک شما. محمد. از شهر تجربه بودی؟ بله بله. از شهر روستای سوزگاور. سوزگاور. از میدان دیلمان و خط جاده دیلمان سرای سوزگاور تشریف میاری به سرایی وسط محل. اما قاسم یه مغازه اونجا داره برای صبحانه، نیمروی و امدت و رویان و طلا جای تکیگاه هم داره. بعد از ظهر هم هستی درسته؟ من بعد از ظهر هم هستی؟ از صبح ساعت 8 هستم تا 10 شب. بله. از صبح ساعت 8 هستم تا 10 شب. دوستان میتونم برای صبحانه چای رویان سرفیشون میتونم بیاد مثل عمو بمانن و برایشون طلایی که دید بشه. این عزیزه. حالا میریم تخم مرغ بزنیم. چشم بزنم برم بیرون برگرد.
املت ویژه درسته؟ آره دیدم برای شغل محلی تخمور محلی بله خدمت شرافتی عرض بکنم یه صبحونه در طبیعت بله این روغن هر روغن پخته پزی آقا هر روغن استفاده نمیکنه اندازه اون ممیز داره مردان این میان اینجا ما نمیتونیم هر روغن اینجا مصرف کنیم چای خوب آماده شده است
چای ما چایی که دوستانم هم تو خواهی خودش بخوره چایی هم آماده میشه که ست کنم قربان دارم عزیزم دارم همین دوستانی که صبح تشریف آوردن اینجا برای صبحانه در خدمتشون هستیم. مثل که سوالی شده نه از سیاکل تشریف آوردن. چایی تازه میدارم برای مهندس من. چای خدمت شما مهندس بفرمایید. این چای